ای مجاهدین فلسطین، ای دعوتگران فلسطین، خدا قسم که دروازه ها بسته است، مگر نه هر کدام ما و شما در کنار ایشان هستیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که روزی می رسد امت من مثل کاسه غذای تبدیل میشه. چند تا گرسنه‌باری که کاسه غذا حمله میکنه، غذا چقدر زود تمام میشه. صحابه عرض کردن یا رسول الله در اون روز امت کمن، یا رسول الله در اون روز امت خیلی هن. رسول الله گفتن نه، امت به میلیون ها میرسه، امت به میلیارد ها میرسه، ولی دو چیز در بینشان میآیه، حب الدنیا و کراهیت الموت. دنیا میآیه امت ما را غافل میسازه، وقتی که امت ما را غافل ساخت مرض در بینشان